یک قرصه بلند میزنیم عزیزان برای نگینا امونکولووا. تاجیکستان سرزمین دلربای وحدت است. آسمانش فیض افشان از صفای ملت است. من عرض منتداری تمام مردم شهر و دهات اسفاره نازنین را به سراینده محبوب دلها، معرف کننده صنعت والای تاجیکان نگینا امونکولووا میرسانم. تشکر بسیار. سلامت باشید. منتدار خود را بیان کردنی هستم به حکومت ریاست شهر اسفاره برای دعوتشان. تشکر بسیار برای احترام. ما همیشه در خدمت شما هستیم و همه شما دوست می‌دارم. سلامت باشه. این بود برنامه کنسرتی بخشیده به 25مین سالگرد روز وحدت ملی. خانه آباد و سربلند باشد. جشن وحدت مبارک همدیاران عزیز. عزیز و مهربانم کمی نمیشنوم ولی سلامت باشه. تشکر زیاد.